تا الان حروف الفبا رو تا حروف ر، ز و ژ نوشتیم. الان میخوایم سین و شین رو بنویسیم که به 3 فرم مختلف ازش استفاده میکنیم. فرم اولی که مینویسیم و خیلی هم ساده هستش، اگر حرف ب رو بهش دقت کرده باشید از همون فرم استفاده میکنیم. یعنی قلمم رو 45 درجه میذارم روی کاغذ، از پهنای قلم استفاده میکنم و یک ب بزرگ به سمت داخل میکشم. اینجا پهنای قلمم هست و با یک حرکت من سین کوچیکم رو مینویسم. اگر خواستم همین رو به صورت سین آخر بنویسم، اینو میارم به سمت بالا، دوباره از همینجا نوک قلمم رو میذارم، یه دونه الف. به اینجا که رسیدم، به قسمت پایین که رسیدم، از نازکی قلم استفاده میکنم و یک پهنا رو میذارم شبیه یک نون، انگار میخوایم یه نون بنویسیم. ببینید باید به این صورت بنویسید. دوباره براتون مینویسم، بذارید با یه ماژیک دیگه بنویسم که پخش رنگش کمتر باشه روی کاغذ. سین اول با یک حرکت و سین آخر میاد اینجا، میره بالا، میام به این سمت، اینجا رو یه کوچولو میشکنم و میارم به سمت بالا. پس شد 1 2، بعد برمیگردم همینو 3 4 و اگرم حالا این که ادامه همونه و 5. روش بعدی که میتونیم سین رو بنویسیم، دوباره پهنای قلمم رو میذارم روی کاغذ، یه دونه الف مینویسم. الفم رو به پایینش که رسیدم یه ب کوچیک بهش اضافه میکنم. اینجا رها میکنم، دقیقاً از همین قسمت یه دونه دندونه ب دیگه بهش اضافه میکنم و دوباره یه دونه ب دیگه اضافه میکنم. به این صورت این میشه سین اول. پس شد 1 2 و 3. برای سین آخر هم دوباره یک الف، دندونه، اینجا میام یه دندونه رو تا نصفه میذارم، میارمش به سمت بالا به این صورت. ببینید اینجا به این حالت و میشکنم به سمت بالا، میارم بالا، دوباره همینو برمیگردم پایین، یه الف بلندتر و طبق همون سین قبلی می نویسمش به این صورت. یک بار دیگه براتون می نویسم. 1 2 و 3 به این صورت. برای فرم بعدی که میتونید سین رو بنویسید، از این فرم الفی بود که استفاده میکردیم، از این استفاده میکنم. الف کوچیک مینویسم، میام اینجا یک دندونه بهش اضافه میکنم. اینجا برای اینکه دندونه بعدی رو اضافه کنم از فرم ب کوچیک استفاده میکنم. از همینجا
ببینید کامل اینو نوشتم، درسته؟ از همینجا یک به کوچیک بهش اضافه میکنم، دوباره اینو کامل نوشتم، دوباره از اینجا یک به دیگه بهش اضافه میکنم. این میشه سین کوچیکمون و برای سین آخر یک الف، یک به کوچیک، دوباره یک به کوچیک. این رو هم به این صورت می نویسیم. دوباره دندون اینو میاریم بالا به این صورت می نویسمش. به همین راحتی تمرین کنید، خیلی راحته. یه دونه الف، ب و یک به کوچیک دیگه، دندونه به سمت پایین و بالا. یه چیزی که باید رعایت کنید اینه، اگر خواستین که برای به آخرتون از این فرم استفاده کنید، برای زیباتر شدن کارتون شما باید این فرم رو بنویسید، یه دونه الف بهش اضافه کنید به سمت پایین و بعد یک ب بهش اضافه کنید و ب رو به سمت بالا بیارید. این میشه برای سین آخرمون. بهتره که توی این فرم ما این مدل سین رو کمتر استفاده کنیم. فرم درست‌ترش این حالت هستش. بعضی جاها ممکنه که از این فرم هم استفاده کنیم، ولی این فرم درستی نیست. این دیگه وقتی مجبور باشیم این کار رو میکنیم. سعی کنید که بیشتر وقتی که از این حالت سین دارید استفاده میکنید، از این سرکش برای شروع کار دارید استفاده میکنید، آخر کارتون رو به این شکل تموم کنید. و برای این فرم سین هم میتونیم همین کار رو بکنیم. سین آخر دوباره میام به سمت بالا یک الف اضافه میکنم و این رو به این حالت یک ب اضافه میکنم و ادامه ب رو به سمت بالا میارم. این رو هم میتونید انجام بدید. این شد انواع سین و شین هایی که میتونیم بنویسیم. اگرم خواستیم که از نقطه ها استفاده کنیم، هر جای کار که خواستید میتونید نقطه ها رو بذارید، هیچ فرقی نمیکنه. توی روند کار دستتون میاد که کجا میتونید نقطه ها رو بذارید. برای اینکه این ویدیو خیلی طولانی نشه، من کلمات و حروف بعدی و اتصالاتشون رو توی ویدیوهای بعدی براتون میذارم و همچنین اینکه ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و منو به دوستاتون معرفی کنید. اگرم سوالی دارید توی کامنت ها حتما ازم بپرسین، حتما جواب میدم بهتون و اینا رو تمرین کنید و توی کانال تلگرامی برام اگر دوست دارید نمونه کاراتون رو بفرستید و جوین بشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.